با سلام خدمت همراهان کوکستان. همیشه مبحث طلا برای همه جذاب بوده، چه برای کاوشگرانی که میخوان از خاک طلا استخراج کنن و چه کاوشگران دیگه هستن که طلا رو به روش‌های دیگه و طلای قدیمی رو میخوان استخراج کنن. همیشه جذبه و جذابیت خاص خودش رو داشته. طلا تو سنگ‌های هستش که معمولاً از لایه‌های زیر توسط آب‌های گرم هیدروترمال میاد بیرون و بین فضای سنگ‌ها قرار میگیره. جایی که لایه‌های پایین آب‌های یا کانی طلا وجود داشته باشه، به وسیله آب‌های گرم میاد بالا. سنگ‌های طلا دو سه نمونه هستن که تو فیلم‌های قبلی گفتم و نیازی به گفتن مجدد نمی‌بینم. یکی از سنگ‌هایی که گفتم معمولاً تو یک منطقه حاوی طلا هستند و بیشتر جاها که کاوش شدن این نوع خاک و این نوع سنگ دارای طلا هستش. خاک کاولن یا سنگ کاولن هستش که معمولاً این سنگ همراه آهن و طلا هستش. دیروز تو یکی از این مناطق خاک‌های کاولن رو آوردیم و تست طلا کردیم برای دوستان. اینو باید چون الان بخوام تو آفتاب وایسیم دوستان، به خاطری که تصاویر کاملا واضح و دیده بشه. بیا اینجا عمو جان. دیده میشه ذرات زرده. آره یکم تکون بدین که آره معمولا با تکون میدن. خب حالا مراحلی که من برای این سنگ تمام کردم دیروز، میخوام برای دوستان با همون مراحل، با این وسایلی که دوستمون برامون فرستاده، خب هنوز عادت به کار کردن اینا نداشتیم و یک مرحله رو خودم اول به صورت تمرینی انجام دادم، چون قبلا به اون روش من خاکا رو تست میکردم و الان به این روش. این وسایل کاملتر هستش، بهتر هستش برای این کار. بیاین جلوتر عمو جان. خاک کاولن یا همون سنگ کاولن عمو جان یه سنگه که نسبت به آب واکنشش یه جوریه که خودش تیکه تیکه میشه و نیاز به آسیاب کردن نداره، ولی برای مسائل سنگ‌های دیگه باید سنگو اول پودر کنن دوستان، یعنی آسیابش کنن. این الکش برای اونه، این الک برای اونه که شما مداوم سنگو آسیاب کنین و یه خاک نرم براتون حاصل بشه. چون خاک هست همه دست که نشون بدیم خاکای. آره این خاکشه، این کیسه خاکش هستش که یا این خاکشه سفیده. اینا خودشون هم میتونن بدونی که اصلا کوبیده میشه. یا یه تیکر من بیارم عمو جان که بکوبمش، این اصلا بدون اونم کوبیده میشه. یا اینجوری باید بکوبن دوستان، یعنی جوری باشه باز این خاک نرمشو الک کنن، این سربارشو خب باز دوباره بکوبن. سربارا باید مجدد و دوباره کوبیده بشن تا یه خاک نرم و یک دست حاصل بشه. حالا با هر روشی اینو بذارن داخل یک تین خاکی، روش ساده شو من میخوام بگم، داخل یک تین و به وسیله ضربات مثلا چکش و اینا مسائل که ضربه رو بتونن بهش تحمیل کنن. خب خاکا رو خوب میکوبیم. بیان جلوتر، گوشی مشتبه داغ میکنه قد میشه. اینقدر میکوبیم که تا یه خاک پودر یک دست به دست بیاد. چه اون سنگشو میخوان بجنین، چه این خاک نسبت به آبم واکنش خوبی داره، سریعا مثل گلولای میشه خودش. حالا من به خاطری که دوستان در مورد سنگا بدونن این قسمت من با سنگ انجام میدم، چون سنگش نرم هستش و دوستان باید این قسمت رو با یک تیکایی که سخت‌تر باشن انجام بدم برای سنگای سخت، چون ما تو سنگای سخت هم داریم که طلا دارم. خب همینقدر کافی عمو جان برای اینه که شما بخواین همینقدر مسئله رو یا اینجوری میتونین همینجوری با دست عمو جان سربارش رو بگیرین. من همیشه دوست داشتم چیا رو به ساده ترین روش عمو جان توضیح بدم که زیاد نیاز به اساسی زیادی نباشه. والا خودشون الک دارن تو این چیه هستش، الک هستش تو این پیجی که پکی که دوستان فرستادن، الک هم هستش.
خب این نیاز به آب زیاد داره عمو جان که باید کنارتون یه شیر آب باشه که چون طلا چگالیش عمو جان بالاتر هستش. خب اینو اینجوری بکنید که سنگا خوب و خاکا خوب حل بشه. چگالی طلا الان با همین که الان گلولای خیلی سنگین عمو جان هنوز خب طلا پایینه، یعنی آبای رو برداری هیچ چی نداره، فقط طلا زیر هستش. این بیان جلوتر این قسمت ها برای اینه که شما بتونین قسمت های درشت رو بگیرین. قسمت های درشت بعد که درشت یه خورده نرمتر به نرمتر، این قسمت های پله ها به اون خاطره که شما اول بتونین این قسمت ها رو خاکی که اگر اومده این طرف و درشتی داره هنوز بتونین تو این قسمت ها بگیرینش عمو جان. اینجوری عمو جان خب ساده ترین روشش اینطوریه که خب همینجوری، چون طلا الان همینجا دست منه، اگر طلای تو خاک وجود داشته باشه همینجاست. اینقدر طلا چگالیش بالاست که بیاد کف چی جمع میشه. خب دیگه از اینجا بعدش که خود تابه گردونی بکنیم عمو جان. همینجا مشخص میشه آب اگر از حالت گلالود خارج بشه مشخص میشه عمو جان که چیزی داخل این خاک موجود هست یا نه عمو جان. تابه گردونی هم به صورت مثل که یک گندم و قدیم الک میکردن همون جوریه، یا هر بار اون زایاد میاد بیرون عمو جان. یا دم کار رو نگاه کن عمو جان، هر بار که میاد این چیا میاد بیرون. یا چون اینا 3 گونی خاک هستش، دیروز از این سطل من خاک برداشتم. بازم درشتاشو بگیرم. این خاک اگر الک کامل بشه نیازی به چی نیست که این نیازی به این پله ها نیست که رعایت کنن دوستان. الک پودری بشه هیچ نیاز نیست که این مراحل اینجا رعایت کنن، فقط اون الکش اضاف میشه عمو جان. چی خوبی تهیه کردی عمو جان، واقعا یه چیزی. اون درسته اون قابلمه خودمون اول یه جسم ساده بود عمو جان برای دوستان، ولی اینم واقعا وسیله کاربردی خوب هستش. دوستان توصیه میکنم به دوستان که اینو تهیه کنن. هر چی دوستان بتونن خاک و الک کنن، یعنی جوری پودر بشه که مثلا یه آرد به نظر برسه دیگه، هیچی نداشته باشه، یعنی راحت ترین روشش همون روشه. خیلی ساده متوجه قضیه خواهند شد که آیا در این سنگا چیزی وجود داره یا نداره. یا به اینجا شما از این طرف هم باید بگیرین عمو جان. این ریزا رو شما میبینین، این پله های ریزو، خب همینجا شما الان میتونین اینا رو جدا کنین. مستحصل ببین چی هستش عمو جان. این مستحصل کارت عمو جان. میبینی ذرات طلا رو من با این پنسی که دوستان فرستادن، یا اینا رو میبینی، اینا ذرات طلاست. این ذرات سیاه چی عمو جان؟ اگه حد زدی که اینا چیه؟ ذرات طلا رو نگاه کن عمو جان. این ذره طلاست، این طلاست. این میبینی تیکه بزرگترشه، یا دیده میشه عمو جان. خب پس این سیاه چی عمو جان؟ این آنروبا که همراه اینا هستش، نه از زیر بهش نچسبونیم. ببین همراه اینا، نه من آنروبا رو دارم زیر این تابه میگردونم عمو جان. نه اینا آهنن، نه دیدی چی کار شد؟ حالا شما میتونین به این روش آهنش رو از دیرو جدا کنین. نه این آهن به آنروبا خواهد چسبید. شما باید مداوم آنروبا رو تمیز کنین و برادهای آهنی که ارزش اقتصادی براتون ندارن جدا کنین. ببینید الان هر چی که داخل تابمون تقریبا رنگ زرد داره، به غیر از این تیکه خاکایی که هنوز هستش. و
حساب کار دیگه دستتون اومده که الان اینجا دیگه آهنی نیست. میتونن با آنربای قوی تری هم استفاده کنن. این آنربا رو الان زیر راه ببری هنوز هم متوجه خواهید شد که آیا آهنی هست داخلش یا نه. اینا آهن دیگه نیست، اینا فلز دیگه ای هست. این آنربا اینا رو گرفت، اینا آهنن همونجا، ذرات آهن. ولی یه بار دیگه میتونین خوب بگردونین که بمونه، هر چی که داخل بمونه یه ذره داره همونجا که قابل برداشتن هستش. اونقدی بزرگ هستش که قابل برداشتن باشه. اینو میبینی همونجا اینجا نمیگیره دیشه. حالا این به اون خاطره که اینجا برداشتش، ولی خب این بسته دیده نمیشه همونجا. نه همونی دید تابه رو تیکو میدن دیده میشه. آره. خب اینم میذاریم داخل. این صاحب کنم همونجا که حرکت یک بار دیگه انجام بدیم. بیا اینجا از همین داخل سطل خودمون همونجا طلا آبری زیادی داره که یعنی این روش ساده شه دیگه. یعنی همینجوری بخوان اینا رو الک کنین خیلی ساده تر هستش، ولی من همینجوری بدون الک کردن که تیکای درشتش رو جدا میکنم. یک کسایی که دنبال این کارن دیگه نباید از کثیفی خاک بدشون بیاد همونجا. خب بیاین جلوتر. حالا همونجا هدف ما در این کانال همونجان خودت میدونی ساده ترین روش ممکن، ولی روش های دوستان ممکنه ارائه بدن که خیلی هزینه بر و زمان بر باشه. ساده ترین روشیش که بتونه یک تقریبا آدمی که 16 17 سالشه اونم بتونه همونجان به این روش بره جلو. نه حتما نباید استاد باشه، یعنی برای آماتور، کسی که هنوز اول کارشه اونم بتونه ازش استفاده کنه. استاد که نیازی به من نداره اونجا. تجربه های اشتراکی مربوط به اساتید این رشته نیست، یعنی برای کسایی که میخوان از پایه شروع کنن و اول کاره. اساتید که خودشون روش های مخصوص به خودشونو دارن و نیاز به این روش هم ممکنه نداشته باشن. نه اصلا به صورت قطعی هم ندارن همونجا. خب شما الان میتونین از این پله ها هم استفاده کنین همونجا. یا این پله ها رو بیاین جلو، میبینین خودش تیکای بزرگ میاد جلوتر. از زمانی هستش یه جای دسترسی ندارین، میخوان تو همون صحرا انجامش بدین، مقدار آبتون و وسایلی که هستش کافی نیست که همین پله ها به اون خاطر کوچکترین پله. بعدم بیاین داخل کوچکترین پله قرار بگیرین. اول این تابه رو تیکون بدین همونجا. خب باید تیکون بخوره تابه تا طلا که سنگین هستیش بره قسمت پایین. یا اینا الان هیچ چی نیست، طلا الان قسمت پایینه. قسمت پایین طلاست. بیا اینجا همین دم خاکو بگیر. طلا اصلا نمیاد رو زمین. حالا این از اون همه خاک اینقدر مون. خب این روش ساده و ساده شه دیگه همونجا. سعی میکنیم که آب و گلالود رو زلال کنیم که بتونیم اینم ذرات طلا همونجا دیده میشه چقدر برق میزنه. این تیکه بزرگ این با پنس برداشته میشه همونجا. این تیکه با پنس برداشته میشه 100%. اینو برداشته شد دیدی؟ الان دم پنس همونجا. دیده میشه؟ آره این تیکه دم پنس برداشته شد. بقیه تیکه‌هاش ریزن، اینا باید ذوب بشن همونجا. خب تا یک چی خوب به دست بیاد که مثلا یک دست باشه. بعدا مراحل اسید زنیش هستش که بتونیم بیان اینجا. اینم براتون، چون اینا از 2-3 کیسه هستش خاکاش، ولی از یک منطقه. آهن رو میبینی که چقدر کد میکنه، ولی از این یا میبینی آهن، اینا حاوی آهنه. اینا با اکسید آهن اومدن بالا.
تو مناطق معمولا هیدروترمال اینجوری میشه که همه عناصر رو کنار آبای گرم میاد بالا، اینجوری جمعش کنین آهنشو. البته این منطقه باید استعداد آهن هم داشته باشه عمو جان. هر جا هست استعداد آهن تو خاک و منطقه وجود داره. نه اینقدر آهن، خب این هم گزینه بدی نیست عمو جان. شما حالا حجم خاکی که امتحان کردین به 5 کیلو نمیرسه. خب امیدوارم دوستان کاوش طبیعت گردی چه در مورد سنگ‌های قیمتی چه در مورد طلا که خیلی از دوستان به این مسئله علاقه بیشتری نشون میدن، خب دیگه طلا هستش یه فلز خاص و گران قیمت، بتونن تو طبیعت جاهایی رو پیدا کنن با همین وسایل ابتدایی برای خودشون یه تست بگیرن و از اونجا به بعدش که مربوط به چیای اسید هستش و درصد عیارسنجی طلایی که زیر 7 باشه، همون پی پی امش زیر 7 باشه به درد استخراج دستی نمیخوره عمو جان. به زبان ساده دیگه به درد استخراج دستی نمیخوره و باید با کارخونه دار و مسائل کسایی که کارخونه دارن و شرکت ها دارن صحبت کنیم. ولی طلای بالای 7 پی پی ام و 5 پی پی ام ارزش اقتصادی دستی رو داره عمو جان، یعنی همینجوری به صورت عامیانه و خودمونی استخراجش کنم میصرفه براشون و خوب هستش. و بیا داخل اینجا رو ببینم جان. الان طلا که بیشتر که آب و چی شد، اینقدر طلا خوبه عمو جان. نظر من اینه که این اگه عیار سنجی هم بشه برای پی پی ام که چند پی پی ام داشته باشه، این باید حداقل 3 پی پی ام باشه عمو جان. این تیکه بزرگ عمو جان میبینی زیر خاک هست اینجا، نیا مثل پولک، نیا دیده میشه، اینم برداشته میشه. کجا رفت؟ دیده شد؟ طلا همیشه جذبه و جذابیت خودشو داشته. امیدوارم دوستان از توضیحات من سعی کردم دیگه تو فیلم ها توضیحاتم در حدی باشه که اشتراک گذاری تجربیات باشه، حرف بین استاد و شاگرد نباشه، اشتراک تجربیات باشه عمو جان. تیم کوکستان، من و آقا مجتبی و همکارای دیگه ما سعی داریم به بهترین نحو ممکن و ساده ترین نحو ممکن، اونی که خودمون بدونیم به دوستان ارائه بدیم. ممکنه تو جاهای دیگه خیلی توضیحات کاملتر و بهتری باشه، ولی در کانال ما اشتراک تجربیات است. امیدوارم دوستان از اشتراک تجربیات من و آقا مجتبی و دیگه تیم کوکستان نهایت استفاده رو ببرن و ما رو حمایت کنن. موفق و مؤید باشن.